جاه طلبی های امپراتوری عثمانی برای فتح قسطنطنیه پایتخت بیزانس با تلاش های متعددی همراه بود که با چالش هایی از جمله جنگ های صلیبی، جنگ های داخلی، شورش ها و تهاجم تیمور خنثی شد. با این حال در اواسط قرن 15 عثمانی ها سرزمین های خود را تحکیم کرده و به ثبات داخلی دست یافتند. این موقعیت زمینه را برای مقابله قاطع با امپراتوری بیزانس فراهم کرد. در سال 1444 میلادی سلطان مراد دوم در نبرد وارنا، جایی که پادشاه لهستان و مجارستان یعنی ویلادیسلاو کشته شد، پیروزی قابل توجهی در برابر صلیبیون اروپایی به دست آورد و اروپای مرکزی را به آشفتگی کشاند. با وجود این عثمانی ها با مقاومت اسکندر بیگ آلبانیایی و یانوش هونیادی مواجه شدند. هونیادی به دنبال جلب حمایت اروپا برای یک جنگ صلیبی دیگر بود، اما تلاش‌های او تا حد زیادی ناموفق شد و او را مجبور کرد که حملات خود را تنها به یورش به بخشی از قلمرو عثمانی محدود کند. اسکندر بیگ دست نشانده سابق عثمانی تهدیدی دائمی برای مراد دوم بود. سلطان سه لشکرکشی تنبیهی علیه او به راه انداخت، اما همه آنها با حمله ناگهانی نیروهای اسکندر بیگ شکست خوردند. در همین حال مراد مشغول شورش‌های داخلی و لشکرکشی علیه حاکم مورئا در سال 1446 بود. مراد در جریان این لشکرکشی کنستانتین 11 فرمانروای مورئا و امپراتور آینده بیزانس را وادار کرد تا دست نشانده او شده و خراج بپردازد. در سال 1448 سلطان مراد در نبرد سوئتیگراد در برابر اسکندر بیگ یک پیروزی کوچک به دست آورد، اما تاکتیک های چریکی که آلبانیایی ها به کار گرفتند پیروزی قاطع را برای عثمانی ها غیر ممکن کرد. مراد سپس توجه خود را به جنگ صلیبی جدید به رهبری هونیادی معطوف کرد که ارتش 30,000 نفری را تا سپتامبر 1448 جمع آوری کرده بود. هونیادی که امیدوار بود دوراج برانکوویچ به او بپیوندد، با عدم حمایت این دست نشانده عثمانی مواجه شد و این اوضاع منجر به حمله او به سرزمین‌های صربستان گردید. سلطان عثمانی که از حرکات هونیادی آگاه بود، در اکتبر 1448 در میدان کوزوو، محل اولین نبرد کوزوو بین لازار و مراد اول، راه او را بست. جنگ دوم کوزوو در ابتدا با برتری لهستانی‌ها، مجارستانی‌ها، والاچیایی‌ها و رومانیایی‌ها آغاز گردید، اما همگی در نهایت در مقابل عثمانی شکست خوردند. نیروهای هونیادی محاصره و متحمل خسارات سنگین شدند و بسیاری از نیروهایشان از بین رفت، در حالی که عثمانی‌ها حدود 5000 نفر را از دست دادند. این نبرد سلطه عثمانی‌ها را در بالکان مستحکم کرد و راه فتح قسطنطنیه برای عثمانی‌ها را هموار نمود. پس از مرگ مراد دوم در سال 1451 پسرش محمد دوم با هدف تصرف پایتخت بیزانس بر تخت سلطنت نشست. قسطنطنیه که زمانی یک کلان شهر پر رونق بود، اکنون با جمعیتی بین 50,000 تا 100,000 نفر به شهری با زمین‌های رها شده تبدیل گردیده بود. محمد دوم که مصمم به خنثی کردن هر گونه تهدید بالقوه بود، معاهداتی را با ونیز، جنوا و مجارستان امضا کرد تا اطمینان حاصل کند که آنها در اقدامات او دخالت نمی‌کنند. شورش کارمانیان در آناتولی فرصتی را برای محمد فراهم نمود تا قدرت خود را در منطقه تحکیم کند. در همین حال امپراتور بیزانس کنستانتین 11 به دنبال پایان دادن به پرداخت خراج تهدید کرد که از اورهان پسرعموی محمد که در تلاش برای دستیابی به تاج و تخت عثمانی بود حمایت خواهد کرد. این بهانه‌ای برای محمد دوم بود تا معاهده موجود آنها را باطل کند و برای جنگ آماده شود. در آوریل 1452 میلادی محمد دستور ساخت قلعه روملی حصار را در انتهای شمالی تنگه بوسفور داد که عملاً قسطنطنیه را از دریافت کمک احتمالی از سوی دریای سیاه باز داشت. این قلعه تا ماه اوت تکمیل شد و کنستانتین 11 چاره‌ای جز آوردن مردم خود به شهر، ذخیره سازی منابع و ارسال درخواست‌های ناامیدانه کمک به کشورهای اروپایی نداشت. با این حال تنها گروه کوچکی از کشتی‌های ونیزی و حدود 1000 سرباز به رهبری جیوانی جوستینیانی برای کمک آمدند، در حالی که اکثر پادشاهان مسیحی درخواست‌های بیزانس را نادیده گرفتند. نیروهای عثمانی که شامل بیش از 100,000 جنگجو، 69 توپ و 126 کشتی بود و توسط خود سلطان محمد رهبری میشد، با تقریباً 7000 سرباز حرفه‌ای بیزانس از جمله 500 فراری عثمانی حامی شاهزاده اورهان روبرو شد. مدافعان همچنین حدود 12 توپ و 26 کشتی و 30,000 سرباز محلی نیز به خدمت گرفته بودند.
بودند. علیرغم اینکه بیزانسی‌ها کشتی‌های بهتری داشتند، توپخانه آنها در مقایسه با تسلیحات پیشرفته‌تر عثمانی قدیمی بود. جوستینیانی رهبر مدافعان و فرماندهان ایتالیایی مسئولیت بخش‌های مختلف دیوارهای شهر را بر عهده گرفتند و کنستانتین 11 و محافظانش در کاخ بلاکرنا به عنوان نیروی ذخیره باقی ماندند. سربازان دیوارها را تقویت نموده و زنجیره‌ای را در دهانه آبراه شاخ طلایی قرار دادند تا از حمله دریایی عثمانی‌ها جلوگیری کنند. در اول آوریل 1453 میلادی پیشتازان ارتش عثمانی به قسطنطنیه رسیده و شروع به اردو زدن کردند. سلطان محمد در 5 آوریل وارد شد و مقدمات محاصره آغاز گردید. توپ‌های عظیم عثمانی در 6 آوریل شروع به بمباران دیوارهای تئودوسیوس کردند، اما اندازه بسیار بزرگ و زمان بارگذاری آهسته آنها کارایی آنها را محدود نمود. عثمانی‌ها یک سری حملات به دیوارها انجام دادند، اما مدافعان با موفقیت این حملات اولیه را دفع کردند. در طی یک بمباران بیزانسی‌ها بزرگترین توپ‌هایشان را از دست دادند و پس از آن تنها توپخانه‌های کوچکتر و کم اثرتر را در اختیار داشتند. با طولانی شدن محاصره عثمانی‌ها بمباران‌های خود را تشدید نموده و خسارت‌های قابل توجهی به دیوارهای شهر وارد کردند. با این حال دفاع بیزانس با دفع چندین حمله شبانه و حفظ کنترل آبراه شاخ طلایی علیرغم تلاش‌های مکرر عثمانی‌ها برای گسستن زنجیر پابرجا ماند. در 28 آوریل سلطان محمد یک استراتژی جسورانه به کار گرفت و دستور داد کشتی‌هایش از سمت خشکی شرق پرا با دور زدن زنجیره به سمت پشت آن حرکت کنند. اگرچه بیزانسی‌ها تلاش کردند تا آنها را با توپ‌های کشتی‌هایشان نابود کنند، اما موفق نشده و مجبور گردیدند تا نیروهای خود را برای دفاع از دیوارهای شمالی منحرف کنند. این اتفاق سبب تضعیف دفاع آنها در جاهای دیگر شد. در 6 ماه می توپ‌های عثمانی دروازه‌های سنت رومانوس را ویران کرد و در طول شب نیروهای آنها تقریباً دفاع را شکستند. اما جوستینیانی موفق گردید با مهاجمان مقابله کند. در 11 ماه می دروازه کالیگاریان آسیب دید و عثمانی‌ها به کاخ بلاکرنا حمله کردند، اما کنستانتین 11 با موفقیت از آن دفاع نمود. محمد دوم که متوجه شد محاصره نمیتواند بیشتر طول بکشد، دستور حمله نهایی و همه جانبه را در 29 می صادر کرد. یک بمباران گسترده با یک حمله پیاده نظام دنبال شد، اما مدافعان تحت فرماندهی جوستینیانی علیرغم اینکه تعدادشان کمتر بود دیوارها را نگه داشتند. با این وجود بمباران مداوم توپخانه در نهایت دیوارهای نزدیک دروازه سنت رومانوس را شکست و 3000 ینیچری برای حمله به آن منطقه فرستاده شدند. اگرچه بیزانسی‌ها در ابتدا موفق به دفع ینیچری‌ها شدند، اما نیروهای نخبه عثمانی در نهایت یکی از برج‌ها را تصرف نموده و پرچم خود را نصب نمودند. لحظه تعیین کننده زمانی فرا رسید که جوستینیانی به شدت مجروح شد و مجبور گردید از نبردها دور شود. این موضوع ضربه شدیدی به روحیه سربازان بیزانسی وارد کرد. هنگامی که چند صد ینیچری موفق شدند از دروازه‌های سنت رومانوس وارد شهر شوند، دفاع بیزانس در نهایت فرو پاشید. در هرج و مرج متعاقب شهروندان و سربازان سعی کردند از شهر فرار کنند. به گزارش برخی منابع آخرین امپراتور بیزانس کنستانتین 11 و آخرین محافظانش در نزدیکی دروازه‌های سنت رومانوس ایستادگی کردند، اما او در نبرد جان خود را از دست داد و این پایان امپراتوری بیزانس بود. طبق دانشنامه بریتانیکا و برخی منابع تاریخی، محمد دوم اجازه یک دوره غارت اولیه را داد که منجر به تخریب بسیاری از کلیساهای ارتدوکس گردید، اما او سعی کرد از غارت کامل شهر جلوگیری کند. پس از فتح شهر، کلیسای آیا صوفیه مهمترین یادگار معماری بیزانس به مسجد تبدیل شد. با تصرف قسطنطنیه، محمد دوم پایتخت آینده پادشاهی خود را به دست آورده بود. از دست دادن قسطنطنیه ضربه فلج کننده‌ای برای مسیحیت بود و غرب را در دشمنی سرسخت و تهاجمی با شرق مصرتر نمود. فتح مجدد قسطنطنیه توسط مسیحیان تا سالها پس از سقوط آن به دست امپراتوری عثمانی به عنوان یک هدف در اروپای غربی باقی ماند. پاپ نیکولاس پنجم خواستار یک ضد حمله فوری در قالب یک جنگ صلیبی شد، اما هیچ قدرت اروپایی تمایلی به شرکت نداشت و پاپ به اعزام ناوگان کوچکی متشکل از 10 کشتی برای دفاع از شهر متوسل شد. جنگ صلیبی کوتاه مدت بلافاصله به پایان رسید و با ورود اروپای غربی به قرن 16 دوران جنگ‌های صلیبی پایان یافت. سقوط قسطنطنیه یک رویداد مهم در تاریخ و نشان دهنده پایان دوره قرون وسطی، جرقه رنسانس و آغاز عصر اکتشاف و استعمار بود. همچنین سبب آغاز چند قرن درگیری بین قدرت‌های اروپایی و امپراتوری عثمانی گردید، میراثی که مسیر تاریخ را برای نسل‌های آینده تغییر داد.